رقابت برای سردنشینی، فکر خرید مهاجم در سر مهدی گواردیولا، نجات یوونتوس. سلام و درود خدا بر شما باد. اما همونطور که توی پارت اول یوونتوس دیدید، یعنی پارت قبلی، ما اول شده بودیم با دو تا تیم دیگه مشترک اول شده بودیم و اول هستیم، اما الان میخوام بریم به نیم فصل و اونجا یه سری از بازیکن‌ها بخریم و فورواردمون رو قوی بکنیم و اینکه سهمیه چمپیونز لیگ بگیریم و فصل بعد بریم چمپیونز لیگ و توی این فصل قهرمان سری آ رو و جام حذفی رو بگیریم حتما. برو بریم. اما رسیدیم به نیم فصل، اولین روز نقل و انتقالات. فکر کنم که توی پارت قبلی همونجوری که یادتون باشه فکر می‌کنم که یه دونه فوروارد گرفته بودیم، ببینم که اون میرسه نمیرسه، اصلا نرفته ببینم که داستانش چطوریه، ببینم که اهداف نیم فصل چیه. اگه بتونیم این حرکت رو به جلو بسازیم در رسیدن به این هدف، مثلا برای رسیدن به آوردن نمیدونم چیزی گفت، فقط فکر کنم محبوب میشیم بود که بازیکن بخره. اصلا من ولش کن، اصلا زبون نبون و ولش کن. اوکی میریم واسه مذاکرات. 15 میلیون و 800 پول داریم، 5 میلیون و 500 بودجه سالیانه داریم. تیم من ببینم که داستان چجوریه واسه چی. تمدید و قبول شرایط. آقا تمدید کن. لوکاتلی آقا میخواد بره. لوکاتلی گفته چقدر میخوام؟ 25 میلیون 39. بده بره. قرضی میخوای؟ لوکاتلی اصلا رو هوا بده بره. قبول شرایط. خیلی خب آقا، همینطوری که داریم میبینید الان ما بازیکنامون تمدید کردیم، بودجه شده 45 میلیون بودجه که بتونیم بازیکن بخریم و بودجه سالیانه اصلا نداریم انگار. بلکه تنها کاری که ما میتونیم واسه این تیم بکنیم که تیمو قوی بکنیم، میتونیم فقط قرضی بخریم، چون اصلا نمیتونیم بازیکن ثابت بخریم. آقا سردار آزمون رو میتونیم واسه تیم خودمون بخریم. سردار آزمون مهاجم بدی نیست، 26 سالشه و رو به صعود است. درخواست قرض یک ساله میکنم سردار آزمون، و سردار آزمون که قطعا میاد. حالا ما 10 میلیون بدیم که سردار بیاد. وایسا وایسا، نه گزینه خریدو میزدی. ای خدا چه اشتباهی کرد مهدی پی اس. کره ها رو میتونیم بگیریم. کره ها 27 سالشه. ای بابا جوونتر نیستن اینا. 27 سال خوب رو به صعود فیزیکی شعور. نه اون شعوره. کره ها رو هم درخواست بده. ببین درخواست من میدم ولی گزینه خریدو حتما میزنم. با حقوق سالیانه مثلا 2300 2600. اگر روزی روزگاری خواستم بخرمت بتونم بخرمت. به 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 عزیزم آقای لوزانو که متاسفانه حذف شدن ایشون. تو نوبال بازی میکنن 26 ساله. به اضافه اینکه رو به صعود هستند. بیا 20 میلیون. نه 20 میلیون زیادت انصافا دیگه به 300 نمیخوره. اه گزینه خریدو بزن. ببینیم جوابشون چی میشه. بریم سراغ جواب مذاکره ببینیم که در چه شرایطی ما به سر میبریم. خب آقای کورا گفته که من قبول میکنم. مونتا چی گفته؟ گفته که 15 میلیون من میخوام. 15 میلیون میگیره آقای کورا. آقای کورا خوبه. ایشون هم که ما میتونیم قبول کنیم. خب بودجه نداریم. تو اصلا هیچی. سردار آزمون هم گفته. سردار آزمون هم گفته میام. مونتا با چقدر؟ با 10 میلیون. خیلی خوبه خدا وکیلی. لوزانو گفته چی؟ لوزانو گفته 19 میلیون. آقا سه تا فوروارد رو من میگیرم، هر سه تاتون رو من میگیرم. بیاین فقط تیم رو من میخوام قهرمان کنم. سرار آزمون گرفتیم، کورار رو هم گرفتیم، لوزانو رو هم بتونیم بگیریم، حل تمام شد و رفت، بستیم بارمونو. بله حالا رو نمایی میکنه از بازیکن خود مهدی گواردیولا. کمترین مدت با سختی های فراوان که هی پشتش بهش میگن آقا کمتر هزینه کن، کمتر خرج کن، این کچله پدر سوخته. بله آقای سردار آزمون رو میخره و میدونه که سردار آزمون هد خوبی میزنه، به چه درد میخوره، میدونه چرا این بازیکن رو خریده مهدی گواردیولا. سردار آزمون، کره آ و آقای لوزانو ترکیب شدیم. نگاه کن ما یه دونه دفاع میخوام، یه دفاع بسیار خوب میخوام. تیتیو بعد میگیرم، چاره ای ندارم. بزن بابا، تیم انقدر اسکله که من هر کاری بکنم فایده نداره. چه خبره؟ 2 میلیون خورده ای چی داری مثلا؟ مگه مذاکره ناموفق بود؟ به درک هست بس اولی که ناموفق بود. خب اینو واسه ما پیدا کرده، بازیکن 34 سالشه. یا علی چه پول کمی هم میگیره. آفرین استعداد یاب، آفرین. او 800 بده بهش، فقط بگو بیاد. آقا اصلا اینو نمیخریم، فقط بگو یه گزینه خرید بدم واسش، بگو بعدا شاید بخریم. گفته که من 3 میلیون و 300 میگیرم و میام. اوکی بیا داداشم، خوش اومدی. رد کن بریم، یه دفعه هم گرفتیم. بازیکن جدید آوردم تو، الکساندرو هم میار داخل. الکس ساندرو کجاست؟ صبر کن. بونوش باید بازی کنه این بازی. سر راز اونم داره میتره که این بازی میتونه بازی بکنه، قطعا میذاریمش داخل. کورا هم که داخل هست و لوزانو رو البته میتونستیم بذاریم بیاش که لوزانو رو میاریم داخل. آرتور مولا هم داخل هستن و کوادرادو بعد بره بیرون. ما همچنان سر جدولیم. ساعت 3 بعد از ظهر تو ورشکن آلیازانو رو با روم بازیم که روم توی جدول 9 و 38 امتیاز داره و قطعا میبریمش. بازی شروع میشه. آقای لوزانو رو نشون میده و بازیکن‌های جدیدی که گرفتیم و سردار آزمون هم قطعا تو هست تو دروازه‌بان جدیدمون. چیزی رو چرا تو نذاشتم؟ بازی شروع میشه. آقای ولاویچ بازی رو شروع میکنه، پاس میرسه به پوگبا. پوگبا که تازه از مصونیت رها شده و ببینیم که در این بازی چه کار خواهد کرد. از اون سمت میرن واسه سانت کردن. آقای دنیلو توپو نگه میداره، به وسط میاره و اشتباه نمیکنه. اونجا دنیلو خودش توپو نگه میداره، سانت رو تیر دو هستش و میگیرن بازیکنانه روم. ببخشید
وایسا حال آردویا پوگبا اصلا تو بازی نکن داداش. به ولاهوویچ به آزمون میرسونه که واسه سانت کردن سانت روی سر ولا و گل نشود. هچ آرامش خودتون رو حفظ بکنید. ولا پاس میده به مول اس. ببخشید یه لحظه قافیه در اومد اما اشتباه شد. جان بچت گل نخوریم. جان بچت بگیر توپ و جلاشو. ببخشید آقای لوزانو جان واقعا شما داری ریستارت میکنی کل تیمو. از همه هم گرونتر گرفتم بی خود بیاره. مثل چی بگم بهت مثلا مثل کشمیش میمونه. همه نخود میخورن کشمیشو میذارن کنار. پاس میرسه حالا به ولاهوویچ. ولاهوویچ حالا شوت و توی دروازه. یک تغییر تاکتیک، یک تغییر بازیکن، جابجایی بازیکن تمام میکنه. گل زدیم. حالا آقای کیروش بود. همه بازیکنان میتونن تو محوط جریمه. به آرتور ملو میرسونیم. آرتور ملو حالا شوت میزنه و برسونه ولا. ولاهوویچ حرکت میکنه ببینم که این بازیکن کار میتونه انجام بده یا که نه. بده پاس تو رو به بیرون. حالا نمیشه. و تمام. یک بحری چمتی میبره با اقتدار با فاصله 4 امتیاز صدر جدول. خیلی خوب آقا ما یه ذره اومدیم جلو. 65 امتیازی از یوونتوس میلان، 59 امتیازی دوم امروز با میلان بازی داریم. بازی لیگ هست ساعت 7 و برای چکا میلان. و اینکه اگر ما این بازی رو ببازیم سخت میشه کارمون، شاید دوباره میلان ببره بیا صد. بنابراین ما چیکار میکنیم؟ این بازی رو بازی میکنیم که ببریم و ببینم که چه خبره. ای خاک آدم تو سرشون کنم. با رئال سوسییداد بازی کردن، یک هیچ باختن تو لیگ اروپا. یعنی بی عرضه همه بازی رو با خودم بازی کنم. این شد از ترکیب ما. و ترکیب میلان 4 دفاعه بازی میکنه. از کنارهاش شاید سخت باشه بتونی بریم، اما از وسط سخت‌تر نیست چون دو تا هافبک وسط داره و دو تا دفاع وسط. بعد بازی شروع میشه. این بازی بسیار حساسه و تعیین کننده حتی قهرمانی لالیگا، ببخشید لیگ ایتالیا میتونه باشه، به خاطر اینکه اول و دومی بسیار مهم هستن و اگر ما بتونیم اینا رو ببریم اختلافمون با صدر بسیار زیاد بشه و اینا تو خوابشون هم نمیتونن ببینن که بتونن بیان جای ما. خودش حرکت باید بکنه. پاس میرسه دوباره به وسط. حرکت زیبا سانت رو تیر دو. حالا اونجا میان رسون رو به وسط. بکار توپا واسش. نگیره. آهان حالا سانت رو دروازه. بزن توی گل. عجب آدمیه. به موزه پاس میرسونن و خود موزه چه وش. آفرین پاسکاری. حال میکنی؟ بازی رو شروع میکنم. آزاکین بار واسه گل زنی. حرکت کن. خود آرتور ملو چه شوتی میکنه. توپ کورنر نمیرسه. آبا اسکل تو بعد هدو خوب بزنی دیگه اونجا. برو داره بعد میزنتت. برو واسه تک به تک شدن. کاتدار 66 امتیاز صدر جدول فعلا. حالا اونا دو تا بردن داشته باشم و دو تا باختن داشته باشیم تازه به ما میرسن که با تفاضل گل دوباره ما اولیم. آقا بازی برگشت با رئال سوسییداد. اینا یه رفتن گند زدن و یک هیچ باختن لیگ اروپا رو در جای حذفی. و حالا مسی گواردیولا گفته که باید چارچشی مقابل رئال سوسییداد مواظب شما شیم. ساعت 9 شب در ورزشگاه خودمون بازی داریم که یک امتیاز هم به نفع ما میشه به روش قدیمه. خیلی خوب بازی برگشت. حالا مسی میخواد بهتون نشون بده قدرت بازی کردن خود را. سردار آزمون چی گولی میزنه واسه بچه من. الان تعریف کن آزمون چی کار کرد. با لگد زد تو دروازت. آزمون میرسونه به آقای لوزانو. اگه اشتباه نکنم لوزانو میتره کنه دروازه شو. حالا سانتر تو بر میگرده. پوگبا باید شوتو بزنه گلش کنه. همینو میخوام. ترکون مهدی گواردیولا در دقیقه 27 بازی دوتا گل جبران کرد و صعود رو قطعی کرد. سردار آزمون میده به فدریکو کیزا. حالا کیزا و تمام. و کار رئال سوسییداد تمام است. در نیمه اول در 30 دقیقه اول سه تا گل رو میخورن و دارا رایش دفاعشون به هم میریزه. آی پدر سوخته. بالاخره داره اذیت میکنه دیگه. من دروازه‌بان سگی نمیکنم ببینم خودت میتونی گل بزنی یا نه. اردشو نداری. ادعا نکن بابا. بیا برن. باز کن بازیو. حالا فدریکو بر. کی دو آزمون. ماشاءالله آزمون. خدایی بهترین بازیکن تا اینجای کار. تمام و برد و سود به مرحله بعدی لیگ اروپا. بازی رو میخوام رد کنم ببینم که خودشون چیکار میکنن، چه غلطی میکنن. سه بر هیچ میبرم. حالا میریم واسه این بازی ساعت 3 بعد از ظهر تو ورزشگاه اونا بازی داریم. ببینم که اصلا اونا چندام هستن. آه طمع جدول اینم که میبریم دیگه. سه بر هیچ برد مهدی پی. سه بر هیچ برد. 72 امتیاز اختلاف میشه 9 امتیاز. ببینم این بازی چیکار میکنین. انصافا خوب بازی کنیم ببریم.
نیما سه بازی کردن آجاکس رو ببینیم میتونه ببریم یا نه. بله یک بر هیچ میبره مهدی خان. بازی هم بهتون نشون بدم. بله روحانی سوپر استار است بنیامین شاهده. همینطوری که دارید میبینید اینتر و میلان دوتاشون 63 امتیازی هستن و تقریبا دوتاشون دوم مثلا میشن. اینتر بخاطر تفاضل گل کم داره سومه. بعد این بازی رو حتما بازی کنیم بخاطر اینکه ما هیچ وقت رحم نمیکنیم. چی گفته؟ گفته که ساعت 3 بعد از ظهر در ورزشگاه آلیانس بازی داریم با اینتر. ترکیب اینتر رو ببینیم. اوه مارتینز رو گذاشته با لوکاکو دروازه‌بان اسکولشون رو گذاشته هندانویچ رو گذاشته بیرون. چقدر خنگی تو عدی خان. این بازی رو بازی میکنه و اینتر رو باید جر و جر بکنه. لب خط به آقای موزه پاس داده میشه. خود موزه میگیره یا نه؟ چه حرکت زیبایی. بزن تو گل آزمون. بزن تو گل. ای خدا بگم چیکارت کنه. حرکت آزمون. پوگبا میاد آت پاس میده آزمون. آزمون کاتدار آفساید گرفت. ای برام پدرت. سان نکنه اونجا لوکاکو پدرمون رو در میاره. بله سانت هم کرد و گلمون هم داشتیم میخوردیم قشنگ. ای بابا یکی شیلو ببینم. آزمون ماشاءالله. خود کیزا حرکت بنداز. حالا بزن تو گل. وای خدا بگم چیکارت کنه. سردار آزمون حرکت میکنه پاس میده فدریکو کیزا. کیزا تو گلی زد. پدر تو صلوات الله و صلی الله علی محمد. چه گلی زد. حالا نقطه پور دفاع رو هدف قرار میدهد. شانس آوردیم و تمام مهدی پی اس با یک گل کارو تمام میکند. آجاکسو برگشت و خودمون اومد حتما بازی بکنیم. خب بازی برگشت با آجاکس مهدی گاردیولا این چند نگرانی رو در مورد آجاکس گفته. گفته خشن بازی میکنه آجاکس و سعی میکنه این مسابقه رو کنترل کنه. این به اون واسطه داره که راهی برای غلبه بر اونها پیدا کنیم. این یه مسابقه سخت خواهد بود اما من فکر میکنم برای پیروزی زنان منزه کاوی تلاش کردیم. ماشاءالله چقدر زیبا سخن میگوید این سرمربی. خیلی خب آجاکس مثل اینکه بعد لباس اولش رو برداره. بله حالا بازی شروع میشه. سردار آزمون پاسش رو میده. باید حتما این بازی رو ما یا مساوی که نمیدونم یا باید مساوی بگیریم یا یه کاری بالاخره باید بکنیم. آزمون برو تو پاش آزمون. دروازه‌بان استقلال چرا پوشیده بابا؟ اینقدر بچه‌ها میگن استقلال چیکار میکنه اونجا؟ وسط میارن. اونجا پای چپی یا پای راستی پدر سوخته. ای پدر سوخته رو بگیرش. بگی نه چرخه. به پوگبا میرسونه پاس رو. سردار آزمون رو میبینه اونجا. آزمون میزنه و چه شوتی هم زد. بهترین خرید مهدی گواردیولا سردار آزمون. بگیر نره نگه مرکز کن ببینم. بازی وحشتناک استرسا است. این بازی پوگبا پاسش رو داد. خودش پوگبا خطانه. داور یک مقداری سی پیوش ضعیفه. بوگی با به به یه دونه دیپینگ شات خوشگل میخوام بزنی. ضروره جدا. کیزا خودش چه پاسی میندازه و حرکت میکنه. فدریکو کیزا پاس به داخل و تمام. جان من چی شد؟ گل قبول نکرد بر اون پدر داور. آزمون پاسو بده حرکت کن. یک گل بزن بهش تا این باشه از این غلطا نکنه. حالا برسون با آزمون. بلند شو نشد جمع کن. میره حالا تنک پتک شدن. میره مازکین واسه تنک پتک شدن. حالا میزنه و توی دروازه. تمام میکنه مهدی رسالت خود را توسط گواردیولا. نکن مثلا این احمق دو هیچ داره میبازه. دیگه اون نمیدونم هر در اون پدر بازی مساوی داره میشه. تمام و مهدی پی اس میره واسه مرحله بعدی. جام هستی بازی داریم با آقای آتالانتا. هر کسی این بازی رو ببره رفت و برگشت مجموعش میره فینال جام هستی. اگر ما ببازیم باید بازی برگشت جبران بکنیم. این واسه بازی آتالانتا چی میگه؟ یک بازیکن از شما قراره به صورت رایگان منتقل بشه. چی؟ کدوم بازیکن هم چی غلط اضافی کرده؟ اونو چی میخوای بری؟ جانم پدرت نر پیشنهاد تمدید قرارداد. وای کی میخواد بره؟ بونوش میخواد. مکنی میخواد بره. خب بره گم چه به درک. هر کی میخواد بره بره دیگه. به درک کی میخواد بره؟ ما میخوایم بریم سراغ بازی. اوه سه بر هیچ باختی. خیلی خب بازی سخته. من باید کمتر حرف بزنم. نگاه کن اونجا رو. نگاه کن تو رو خدا. آزمون رو نگاه کن لوله کردن اونجا. ای خدا ما هنوز گل نزدیم. برو ببینم. بزن موزه بزن تو رو خدا. بزنی گل اول بزن. بکش این جلو. بزن خدا یه صف ثانیه. نزن سوتو. یه لحظه سوتو نمیزدی. دو فوروارده بکن. این بازی بسیار سخت است.
دارم میگم به کی پاس بده، این احمق به کی داره پاس میده؟ بکش شلو، بکش شلو، بکش شلو فقط. بزن برناردسکی، ای خدا بگم چیکار نکنه با این تیمی که چی دیگه قشنگ کشیده عقب داره پدر من در میاره. بزن آزمون جان مهدی. حاجی نمیتونیم ببریمشون، خیلی قوی هم احمقا، سه تا رفتن خوردن، من چیکار کنم؟ خب یه دونه، یه دونه، آخه چجوری من دوتا بزنم تو 8 دقیقه 5 دقیقه چجوری دوتا بزنم؟ دومی رو زدیم، بودو روزانو، لوزانو بودو دو دقیقه وقت اضافه، نگیری کارمون تمومه. حذف شدیم، متاسفانه از جام باز موندیم و بعد بریم سراغ لیگ اروپا ببینیم چیکار میتونیم بکنیم. بازی رفته خودتون بازی کنم ببینم چیکار میکنیم. ببینم بودو، یکیش بردیم، یک چهارم نهایی برگشت، یک چهارم نهایی، ببینم این بازی چیکار میکنه. انشالله که نبازیم فقط. وای تو پنالتی باختیم، ای خاک تو سرتون کن. وضعیت مرگ و زندگی چی میگه؟ واسه چی مرگ و زندگی داداش؟ اصلا شما قبل از بازی مسابقه بالقوه قهرمانی چیه؟ کس به عنوان واره ما تازه آغاز راهه. آره همینو بگو بابا، برای کسی مثل ما که این عنوان بر اثر وقت میخوام تعجب آور نیست، اما باید با نگاه به مسابقات باقی مونده خودت اینجا داریم که میتونیم همه اون چیزی که میخوایم رو تو پایان فصل به دست بیاریم. اول 82 امتیاز و قهرمانی رو به تصاحب میاره، قهرمانی سری آ رو به دست آوردیم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. پارت بعدی هم یوونتوس رو میگیریم، میریم واسه چمپیونز لیگ میجنگیم و چمپیونز لیگ رو میخوایم بگیریم. امیدوارم از این لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب کانال یوتیوب فراموش نشه. فعلا تا ویدیوهای بعدی.